مامان بزرگ چشماتو باز کن. مامان بزرگ چه تو شده؟ برو کنار. اینا همش از نحسی و گریه کردنای توه. من آمبولانس خبر کردم آبجی. باشه درسته. تو کجا میخوای بری؟ منم میخوام با مامان بزرگ برم زنمو. نه خیر، تو نمیای. سمیر با من میاد. تو اونجا فقط توی دست و پا میای. نه زنمو، منم میخوام با مامان بزرگ برم. لطفا زنمو بگو منم برم. بذار بره آبجی. شما حالا رو با خودت ببر. سمین که از صبح بیرون بوده خیلی اون طفلی خسته است. در ضمن من با داداش رسول و جلیل تماس گرفتم. به حمزه خبر بدم؟ نه به حمزه خبر نده. بچه‌م امروز اولین روز کاریشه. نمیخواد الکی نگرانش کنیم. در ضمن آدمای پیر اینطور بیمارستان رفتن براشون عادیه. آره اینم حرفیه. تو برو ببین آمبولانس نیومده. باشه آبجی. نه چیز مهمی نیست. همه چی خوبه. دکتر گفته موضوع مهمی نیست. فقط فشار مامان یکم بالا پایین میشه که تو این سن اونم نرماله. شب همینجا نگهش میدارم؟ آره امشب اینجا میمونه. دارم فکر میکنم کی پیشش بمونه. تا منو ببینه دوباره فشار خونش بالا میره. پس من که نمیتونم بمونم. با جلیل تماس گرفتم که حاله رو بیاره. من و حاله امشب اینجا میمونیم. فقط یه نفر اجازه میدن بمونه؟ پس حاله پیشش میمونه. تازه اون مراقب مامان هست و مامانم باهاش احساس راحتی میکنه. من صبح زود برمیگردم. حالا زنگ بزن ببین چرا نیومدن. آره واقعا چرا نیومدن. مامان بزرگم چش شده؟ من یه آمپول می نویسم. باید برین اونا بیارین. اون آمپول حتما دردشو تسکین میده. آمپول؟ از کجا؟ و از داروخونه. مگه جای دیگه هم هست؟ ولی عمو گفته بود بیمارستان خودش حواسش به همه چی هست. ببینید مسئولیتایی که به من مربوطه رو من انجام میدم، اما این آمپولا باید از داروخونه براش بگیرین. حالا میخواین برین دارو رو بگیرین یا بازم میخواین بحث کنین؟ پول ندارم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.